میدونید دردناکترین چیزی که پدر و مادر یه مقتول آزار میده و مثل خوره میفته به جونشون چیه؟ همون چیزی که از داغ فرزندم کشنده تره. لابد میپرسیم مگه چیزی هم تو عالم تلختر و سنگین‌تر از داغ فرزند هست؟ آره، برای اونایی که بچه‌هاشون کشته شدن آره هست. فکر کردم به لحظه‌ای که بچه‌شون با وحشت و التماس به چشای قاتل نگاه می‌کرده. فکر کردم به زمانی که بچه‌شون وقت فرار یا موقع پشت سر هم چاقو خوردن یا وسط دست و پا زدن‌های قبل از خفگی داشته صداشون می‌کرده، داد می‌زده مامان، بابا، و اونا نبودن که جوابشو بدن. فکر کردم به این لحظات میتونه یه شبه یه مادر یا پدر رو پیر کنه. تا حالا اینجوری بهش فکر کرده بودین؟ کارگاه اسمیتی‌های عزیز سلام، امیدوارم که خوب و خوش و سرحال باشین. اگه انرژیتون افتاده نگران نباشین، چون قراره با بررسی 2 تا پرونده هیجان انگیز امروز حسابی حیرت زده بشیم از شباهت‌های عجیب و غریبی که توی یه پرونده امریکایی از 30 سال پیش پیدا کردیم با یه پرونده جنایی توی ترکیه که 10 سال پیش اتفاق افتاده. خب کمربندا رو صفر ببندین که قراره چند تا پرواز رفت و برگشتی از استانبول به ایالت آریزونا داشته باشیم. قبلش میخوام از همه شما مهربونا تشکر کنم بابت کامنت های دلگرم کنندتون و بگم تیم کارگاه اسمیت ازتون ممنونه بابت لایک و سابسکرایبتون. پس بی معطلی بریم سراغ پرونده های جذابمون که حسابی خمیرش ورز اومد و منتظرن که بچسبونیمشون به تنور. پس منو تنها نذارین و با هم بیان که ببینیم چه نونی قراره براتون امروز بپزم. جنایتی که قراره بررسیش کنیم تو سال 1996 اتفاق افتاده، یعنی حدوداً 30 سال قبل. داستان در مورد یه دختر 23 سال است به اسم میشل که پاییز 1973 حوالی کالیفرنیا به دنیا اومده بود و چند سال بعد با خانواده‌اش ساکن آریزونا میشن. میشل با مادر و ناپدری و 2 تا خواهر بزرگتر از خودش توی شهر فینیکس بزرگ شد. توی 20 سالگی با یه پسری به اسم هاتسون آشنا میشه که 2 سال بعد با هم ازدواج میکنن و میرن ماه عسل و کلی برای زندگی مشترکشون برنامه ریزی میکنن. ولی متاسفانه 4 ماه بعد از عروسیشون اتفاق وحشتناکی میفته. مادر میشل توی بنگاه ملکی مشاور بود و میشل هم وارد همین شغل میشه. گفتم براتون که این ماجرا حدود 30 سال پیش اتفاق افتاده، بنابراین شرایط مثل الان نبوده. طبق گفته انجمن املاک آریزونا اون موقع هیچ جور اقدامات ایمنی لازم برای بنگاه‌های ملکی وجود نداشت و چون شغل پرخطری بود مخصوصا برای خانم‌ها، آژانس‌ها خودشون نکات ایمنی مختلفی رو به کارکناشون یاد میدادن. مثلا اینکه مراقب باشن خیلی نزدیک به خریدار راه نرن و هیچ وقت بهش پشت نکنن و همیشه در وضعیتی باشن که خریدار و رفتارش رو ببینن و معمولا کنار در ورودی بایستن تا اگه خطری پیش اومد بتونن فرار کنن. میشل هم مثل خیلی از همکاراش یه پیجر داشت که موقع بازدید خونه با خودش میبرد و در طول روز مرتب با خانواده و همسرش در تماس بود و همیشه برنامه بازدیدش با مشتریاشو به خانواده خبر میداد. برای همین وقتی 9 فوریه 1996 میشل هیچ کدوم از تماس‌ها و پیام‌های خانواده و دوستاشو جواب نمیده، اونا نگران میشن. خواهر میشل یه دوست پسر داشت که پلیس بود و برای همین موضوع ازش کمک میخواد. دوست پسر میره محل کار میشل و میبینه ماشینش بیرون پارکه. اول ماشین رو بررسی میکنه ولی چیز مشکوکی نمیبینه. برای همین میره تو دفتر کارش. با اینکه در دفتر باز بود ولی کسی توی دفتر نیست. چراغ‌ها روشن بودن و صدای موسیقی هم میومد. ولی کیف و پیجر میشل روی میز بود. این موضوع اصلا نشونه خوبی نبود. یعنی چی باعث شده که میشل کیف پول و پیجرش رو بذاره توی دفتر و بدون اینکه در دفتر رو قفل کنه بدون ماشین رفته باشه؟ دوست پسر با همکاراش تماس میگیره و بهشون گزارش مفقودی میده. پلیس میاد و متوجه میشه که اون روز میشل قرار ملاقاتی داشته با یه خریدار که باید 3 تا خونه رو بهش نشون میداده. از اونجایی که خونه‌ها خیلی نزدیک به آژانس بودن، پلیس فکر میکنه احتمالاً میشل برای همین با ماشین نرفته. پلیس اول آژانس املاک رو بررسی میکنه و بعد میرن به 3 تا خونه‌ای که میشل قرار بازدیدشون رو گذاشته بود. پلیس چیز خاصی توی 3 تا خونه پیدا نمیکنه. فقط توی یکی از خونه ها تو کمد اتاق مستر طبقه دوم 3 تا دکمه صورتی پیدا میشه. دوست پسر خواهر میشل میره تا از خواهر بپرسه که این 3 تا دکمه مال لباس میشل هست یا نه و اینکه اصلا میدونن اون روز چی تنش بوده، ولی خواهرش نمیدونه که چه لباسی پوشیده بوده. خب اینجا مسافرای استانبول جا نمونن که اونجا هم یه داستان ترسناک منتظرمونه. یه پرونده جنایی خیلی شبیه به پرونده میشل. 2 تا پرونده عین 2 تا دوقلو با تفاوت‌های ریز و جزئی.
ما که یادمون نمیاد، ولی پدر و مادرامون خوب یادشونه که توی دهه 60 عراق تهران رو بمبارون میکرد و مردم حسابی وحشت زده شده بودن. یه خانواده تهرونی بودن، البته اصالتا تبریزی، که توی این سالها به فکر افتاده بودن برن استانبول تا وقتی که آبا از آسیاب بیفته. مادر خانواده یه خواهر ناتنی خیلی بزرگتر از خودش داشت که قبل از انقلاب رفته بود ترکیه درس بخونه، ولی همونجا پایگیر یه همکلاسی ترک میشه و دیگه همونجا عروس ترکا شده بود و ساکن استانبول. فکر رفتن از ایران و موندن توی استانبول رو هم همین خاله بزرگی انداخته بود تو ذهن خانواده. تو اوج بمبارونا خانواده با 3 تا بچه میرن استانبول. یکی از این بچه‌ها دختر 5 ساله است به اسم روزیتا. البته چند ماه بعد از رفتنشون جنگ تموم میشه، ولی اونا دیگه همونجا موندگار میشن. بچه هم همونجا میرفتن مدرسه و دانشگاه. روزیتا وقتی که دانشجو بود با پسر یکی از فامیلای شوهر همین خالش نامزد میکنه، یه پسر خوشقیافه و اهل کار به اسم ایگیت که خاله پوران خیلی قبولش داشت و میگفت پسر سالمی و اهل عیاشی و رفیق بازی نیست. البته همه اینا رو درست میگفت، چون ایگیت خیلی سنتی و تا حدودی مذهبی بود و برای همین دلش میخواست یه دختر از خانواده مذهبی و سنتی بگیره و به نظرش یه دختر ایرانی که مادرش هم همیشه رو سرش و حجاب داره انتخاب خیلی درستیه. ولی روزیتا توی ترکیه بزرگ شده بود و دانشگاه رفته بود و به هر حال آدم سنتی و مذهبی نبود. ازدواج اونا ازدواج موفقی به حساب می اومد. ایگیت خیلی مهربون و خانواده دوست بود و روزیتا هم حسابی کدبانو و بانمک و پر از شوق زندگی. البته روزیتا با اینکه به تمام مراسم مذهبی احترام میذاشت، ولی اهل نماز و روزه و اینجور چیزا نبود و برخلاف میل ایگیت دلش میخواست شاغل باشه. حالا کجا کار پیدا کرده بود؟ توی آژانس املاکی که مال یه بچه پولدار ایرانی بود که تو زمینه ملک و املاک توی استانبول فعالیت میکرد و یه پاش ایران بود و یه پاش ترکیه. ایگیت همیشه پیدا و پنهان با این قضیه مخالف بود، ولی از اونجایی که عاشق روزیتا بود کوتاه میومد. روزیتا هم الحق دختر قابل قبولی بود و توی شغلش خیلی موفق بود و درآمد خوبی هم داشت. خاله پوران بعد از مرگ شوهرش تصمیم میگیره برگرده ایران، ولی از اونجایی که خونش یادگار شوهرش رو کاملا به سبک ایرانی ساخت و فرنیش شده بود، دلش نمیاد خونه رو بفروشه و اونو میسپاره به روزیتا که اجاره بده به یه مشتری پدر مادردار و آدم حسابی. روزیتا هم که حسابی توی اینستاگرام فعال بود و بیشتر مشتریاش هم از اونجا می اومدن سراغش، میره چند تا عکس و فیلم خوب از فضای ایرانی خونه خاله پوران میگیره و میذاره توی اینستاگرام. اجاره‌ای که خاله در نظر داشت انگار یکم بالا بود و خونه با اینکه دل مشتری‌ها رو میبره ولی با دخل و خرجشون جور نمیومد، تا اینکه حدوداً 3 هفته بعد از اولین آگهی یه مشتری ترک با کلی سوال و اشتیاق به روزیتا پیام میده تا یه قرار بازدید هماهنگ کنن. روزیتا با خالش تماس میگیره که اگه اوکی هست واسه فردا صبح ساعت 10 قرار بازدید بذاره، که خاله میگه نوبت دندون پزشکی داره و قرار میشه روزیتا که خودش کلید داره مشتری رو واسه بازدید ببره. روز بعد مشتری میره جلوی دفتر کار روزیتا و سوارش میکنه تا برن خونه رو ببینن. خب تا روزیتا خونه رو به مشتری نشون بده ما یه سر بریم آریزونا تا ببینیم که اونجا چه خبره. براتون گفتم که پلیسا تو بازرسی اولیه فقط 3 تا دکمه صورتی پیدا کردن و بعد دیدن اینجوری که نمیشه، دوباره برگشتن و از نو خونه رو چک کردن، مخصوصا همون خونه‌ای که دکمه ها توش پیدا شده بود. خب این بار انگار دقیق‌تر نگاه میکنن، چون زیر تخت خواب همون اتاق مستری که دکمه ها توی کمدش بودن جسد برهنه و مچاله شده میشل پیدا میشه. این بار متوجه یه چیز دیگه هم میشن، توی کمد فقط 3 تا دکمه نبود، یه آثاری از مایع منی هم وجود داره که تیم جنایی باید بیاد و نمونه برداری کنه و بفرسته آزمایشگاه. طبق گزارش پزشکی قانونی خراش‌ها و کبودی‌های زیادی که روی دست‌ها و تن میشل وجود داشت نشون میداد که در حال مبارزه و تلاش برای دفاع از خودش بوده. 3 تا علامت کبودی سمت چپ گردن و یک کبودی هم سمت راست تایید میکنن که علت مرگ خفگی بوده، ولی هیچ نشونه‌ای از تجاوز و رابطه جنسی وجود نداره و کارشناسا با توجه به لباس‌های تیکه پاره شده نتیجه میگیرن که مهاجم قصد تجاوز داشته و لباس‌های میشل رو به زور پاره کرده و اونو برهنه کرده، ولی میشل مقاومت میکرده و مهاجم هم مجبور شده خفش کنه و به ناچار برانگیختگی جنسیش رو با خود ارضایی توی کمد برای پلیس به یادگار گذاشته بود و فرار کرده بود. خب همونطور که تا حالا دستتون اومده، از نظر پلیس هر موقع قاتل متأهل یا پارتنر داره اولین مظنون همسر یا پارتنرشه، که اینم یکی از نکات جذاب ازدواجه. پس احتمالاً حدس میزنید که الان چی میخوام بگم.
بله، پلیس یه راست میره سراغ آقای هاتسون، داماد 4 ماهه این خانواده میشل به پلیس میگن اصلا امکان نداره، یعنی احتمال اینکه ما خودمون قاتل باشیم بیشتر از اینه که دامادمون باشه. هاتسون هم میگه من عاشق میشل بودم و فقط 4 ماه از عروسیمون میگذشت. پلیس هم که چش و گوشش پر از این حرفا میگه واسه ما 4 ماه که هیچ، 4 سال هم دلیل بیگناهی نمیشه. پس آلبوم عروسی و ماه عسلتو جمع کن و پاشو بریم پلیس که اینجا ایالت آریزوناست. ما هم پلیس فینیکسیم. چی فکر کردی داداش؟ هاتسون هم میگه وای نات. اسای میان و برای پلیس یه ضرب المثل ایرانی میذاره رو میز که میگه آن را که حساب پاک است از محاسبه چه باک است. هاتسون به افسر پرونده با جزئیات و ساعت دقیق میگه که اون روز کجا بوده و چه کارهایی انجام میداده و بعد از تایید صحت حرفاش پلیس اونو از لیست مظنونین خارج میکنه. هاتسون و خانواده میشل هیچ ایده‌ای ندارن که چه کسی ممکنه قاتل باشه و به هیچ کس هم شکی ندارن که به عنوان مظنون به پلیس معرفی کنن. از دید پلیس پررنگ‌ترین احتمال این بود که مهاجم و قاتل همون کسیه که میشل داشته خونه رو بهش نشون میداده. پلیس با پیگیری تماس‌ها متوجه میشه که میشل بین ساعت 1:04 تا 4:00 بعد از ظهر داشته با یکی از بازاریابا تلفنی صحبت میکرده و گفته که الان باید بره تا به یه مشتری خونه نشون بده. همکارش میگه از ساعت 4:30 تا 5 هرچی باهاش تماس گرفته میشل جواب نداده. بنابراین پلیس زمان تقریبی حمله به میشل رو توی همین حدود ساعت ثبت میکنه. اما چیزی که پلیس باید بفهمه اینه که قرار بوده این خونه رو به کی نشون بده. اما معما دقیقاً همینجا شکل میگیره که میشل مشخصات خریدار رو تو دفترچه گزارش روزانه املاک ثبت نکرده بود و حتی وقتی با همکارش حرف میزد اسمی هم از اون مرد نبرده بوده. بنابراین پلیس هیچ سر نخی نداشت، پس اجباراً شروع میکنه به مصاحبه با ساکنین محله‌ای که حمله و قتل اونجا اتفاق افتاده بود. فکر میکنم دیگه وقتشه که بریم ببینیم توی استانبول مشتری خونه رو بیشتر پسندیده یا روزیتا رو. روزیتا ساعت 10 صبح با مشتریش میرن خونه خاله پوران برای بازدید، ولی تا ساعت 1 چند بار ایگید باش تماس میگیره که روزیتا جواب نمیده. ایگید اس میده که اگه دستت بنده فقط 2 کلمه بنویس که از نگرانی در بیام، ولی این همین پیامش هم بی جواب میمونه. یه نکته مشترک توی این پرونده و پرونده میشل همینه که اونا برنامه اون روزشون رو به همکارا و خانواده نگفته بودن. ایگید نمیدونست که روزیتا قراره یه مشتری ببره خونه خاله پوران. خانواده روزیتا هم خبر نداشتن. از اونجایی که همچین غیبتی سابقه نداشت و ایگید هم مرد بددلی بود، سری مادر خانمش رو برمی‌داره و میرن ایستگاه پلیس که گزارش بدن. اداره پلیس اون ساعت خیلی شلوغ بود و اونا کلی منتظر میشن تا اینکه نوبتشون میرسه و افسر میبرتشون توی اتاق تا اظهاراتشون رو توی کامپیوتر ثبت کنه. پر کردن اظهارنامه با نام و نام خانوادگی و اطلاعات شخصی شروع میشه. افسری که در حال تایپ فرم شکایتنامه بوده با وارد کردن هر کدوم از مشخصات روزیتا بیشتر و بیشتر به مانیتور ظلم میزده تا اینکه یه دفعه از پشت میزش بلند میشه و اتاقو ترک میکنه. چند دقیقه بعد یه افسر ارشدتر میاد توی اتاق و با دیدن اطلاعات روی مانیتور افسر قبلی ازشون میخواد که خونسردیشون رو حفظ کنن و میگه که یه مورد قتل رو حدوداً 1 ساعت پیش به همه ایستگاه پلیس خبر دادن که اطلاعات مقتول با مشخصاتی که شما الان گفتین یکسانه و از مادر روزیتا و ایگید میخواد به پزشک قانونی به آدرسی که میگه برن تا جسد کشف شده رو ببینن و حالا دلداریشون میده که ایشالا دختر شما نیست و به زودی هم دخترتون پیدا میشه. اونا هم ترسون و لرزون و تسبیح به دست راه میافتن میرن به اداره پزشکی قانونی استانبول و متاسفانه وقتی زیپ کاور رو میکشن ایگید به زانو میفته روی زمین و چند دقیقه بعد با صدای گریه‌اش ناله و نفرین های مادر روزیتا شروع میشه که خدا لعنتت کنه ایگید. از بس نفوذ بد زدی، از بس شکاک و خر غیرتی بودی که نذاشتی بچم سر کار یه آب خوش از گلوش پایین بره و آخرش هم کار خودتو کردی. به نظرتون شوهر غیرتی روزیتا زنشو کشته بود و واسه رد گم کنی هی بهش زنگ زده بود و پیامک داده بود فقط واسه اینکه ثابت کنه حق با من و کار بیرون از خونه واسه زن خطرناکه؟ یا به نظرتون تو این پرونده هم مثل پرونده میشل قاتل همون کسیه که برای بازدید خونه رفته بود؟ یه احتمال دیگه هم هست، شاید پای یه آدم دیگه در میونه. به اینا فکر کنین و حدساتون رو کامنت کنین تا تو قسمت بعدی ببینیم که کی درست حد زده و کدوماتون شم پلیسی و جناییتون قوی تره. وقتی این برنامه متاسفانه تموم شد، ولی تو ویدیوی بعد بقیه این داستان واقعی پر تعلیق رو براتون تعریف میکنم.
ممنونم که تو این قسمت ما رو با نگاه مهربونتون همراهی کردین. تو برنامه بعدی کلی بدو داریم تا قاتل رو پیدا کنیم. پس حواستون باشه که قسمت بعدی رو به هیچ عنوان از دست ندین. منتظرتونم و به خدای بزرگ میسپارمتون. خداحافظ.